حاج آقا شروع کنید. حوری فرزند شفیع محمد، شما را به عقد جمال الدین فرزند عبدالله با مهریه 100,000 روپیه در می آورم. آیا وکیلم؟ حوری فرزند شفیع محمد، شما را به عقد جمال الدین فرزند عبدالله با مهریه 100,000 روپیه در می آورم. آیا وکیلم؟ بله وکیل. آیا وکیلم؟ جمال الدین فرزند عبدالله، عقد شما جاری است. آیا وکیلم؟ بله وکیلید. حوری فرزند شفیع محمد، آیا حاضرید با مهریه 100,000 روپیه شما را به عقد در بیاورم؟ آیا وکیلم؟ بله وکیلید. مبارک باشه. برای تو هم مبارک باشه. दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया मेरे